سلام به دوستان. امروز میخوایم در مورد سری الگوهای کندل استیکی با هم دیگه صحبت کنیم. الگوی کندل استیک ابزارهای قدرتمندی هستند که میتونن به ما در شناسایی روندها و نقاط ورود و خروج بالقوه کمک کنن. الگوی چکش یکی از محبوب ترین الگوهای کندل استیکه که در هر قسمت از چارت میتونیم اون رو ببینیم و با بدنه کوچیک و سایه پایینی بلند شناخته میشه. الگوی چکش معمولا به عنوان سیگنال خرید در نظر گرفته میشه. این الگو نشون میده که خریدارا در حال ورود به مارکتن و قدرت خودشون در بازار دارن افزایش میدن. اگه هر کدوم از این شمع‌ها یا کندل ها در یه روند نزولی یا صعودی تشکیل بشه، میشه در نظر گرفت روند نزولی یا صعودی احتمالاً رو به پایانه. به این الگو ژاپنی‌ها تاکوری میگن، به معنی تلاش برای مشخص کردن آبه و اگه دو شمع یا کندل در کنار هم در یه روند صعودی تشکیل بشن، قدرت این کندل بیشتر و احتمالاً روند صعودی تغییر میکنه. اگه براتون سوال شده که چطور یه الگو میتونه در روند صعودی و نزولی روند رو تغییر بده، باید بدونید این مشابه الگوهای دابل تاپ و باتم در الگوهای تکنیکاله که ترکیب کردن این دو سبک میتونه دیتاهای خیلی خوبی در چارت به ما بده که در قسمت‌های بعدی در این دوره با همدیگه یاد میگیریم. الگوی چکش یه الگوی تک کندلیه که دارای ویژگی‌های زیره. 1. بدنه کوچیک. بدنه کندل چکش باید کوچیک باشه و طول اون به اندازه 1/3 یا کمتر از سایه پایینی باشه. 2. سایه پایینی بلند. سایه پایینی کندل چکش باید حداقل 2 برابر کندل باشه. 3. سایه بالایی کوتاه. سایه بالایی کندل چکش باید یا کوچیک باشه و یا حتی وجود نداشته باشه. بریم ببینیم برای تاییدهای بیشتر چه چیزی رو در چارت باید بیشتر در نظر بگیریم. 1. بازگشت قیمت در روز بعدیه یا همون کندل بعدی. اگه قیمت در روز بعد از تشکیل الگوی چکش به سمت بالا برگرده، این میتونه به عنوان سیگنال خرید قوی در نظر گرفته بشه. 2. حجم معاملات بالا در روز تشکیل الگوی چکشه. حجم معاملات بالا در روز تشکیل الگوی چکش نشون دهنده افزایش علاقه خریداران به مارکته. حالا که اینا رو یاد گرفتیم، بریم ببینیم تو چارت چطور میشه استفاده کرد و تشخیص بدیم. نکته مهم اینه که تا تشکیل کامل و تاییدهای بعدی وارد معامله نشید و صبر کنید. هر چقدر گپ کاهشی بزرگتری بین بدنه اصلی و قیمت باز شدن ابتدایی روز بعد یا همون کندل بعدی به وجود بیاد، احتمال اینکه الگوی سقف باشه زیادتر میشه. تایید نزولی بعدی که میتونید استفاده کنید، تشکیل یک شمع قرمز با قیمت نهایی پایینتر از قیمت بسته شدن کندل بعدیه. البته باید بدونید که قواعد نمودارهای شمعی مثل بقیه روش‌های تحلیلی فقط جنبه راهنمایی دارن و به معنای قطعیت در تحلیل نیستن. مثلا در این قسمت میبینید که این الگو تشکیل شده، اما اگه با دقت ببینید سایه پایینی 2 برابر بدنه کندل نیست. اگه به عنوان یه الگو در نظر بگیریم، میبینید که اگه فقط با تشکیل این الگو وارد معامله میشدید، احتمالاً ضرر میکردید و در ادامه روند رو میبینید. پس این که میبینیم تاییدهای دیگه هم مهمه و باید رعایت کنید و باید ببینید الگو در کدوم قسمت چارت تشکیل شده. برای استفاده از الگوی چکش میتونید از اون به عنوان نقطه ورود برای معاملات خودتون استفاده کنید. منتظر تشکیل الگوی چکش در پایان یک روند نزولی یا صعودی باشید و پس از اون با باز کردن موقعیت خرید یا فروش از روند صعودی یا نزولی احتمالی سود ببرید. این الگو یکی از الگوهای پرتکرار در تحلیله که میتونید از اون استفاده کنید که در هر قسمت از چارت میتونید الگو رو ببینید. نکته‌ای که خیلی مهمه، هیچ الگو یا اندیکاتور تکنیکالی نمیتونه به طور قطعی روند قیمت رو پیش بینی کنه. معامله‌گر همیشه باید از بقیه عوامل مثل تحلیل بنیادی برای تصمیم گیری معاملاتی خودشون استفاده کنن. الگوی چکشی ابزار قدرتمند در تحلیل که معمولا سیگنال‌های خرید قابل اعتمادی رو میده. الگوی بعدی که می‌خوایم در موردش صحبت کنیم، الگوی کندل استیک ستاره است یا همون استارها. الگوی کندل استیک ستاره یه الگوی کندل 2 یا 3 کندلیه که معمولاً به عنوان یه سیگنال بازگشتی در نظر گرفته میشه. این الگو جزو گروه جذاب از الگوهای برگشتی ستاره است یا همون استار. بدنه اصلی شمع کوچیکه و از بدنه اصلی بزرگ شمع قبلی فاصله داره یا همون گپ داره و تا وقتی که الگوی استار روی بدنه شمع قبلی نیفته،
این الگو همچنان یه الگوی استار. رنگ بدنی استار مهم نیست. الگوی استار میتونه در سقف یا کف تشکیل بشه که در تصویر میبینید. بعضی وقتا هم به الگوی ستاره در روند نزولی ریزش باران گفته میشه. اگه الگوی استار به جای یک شمع یا بدنه کوچیک یک دوجی باشه، در این صورت به این الگو دوجی استار میگه. الگوهای ستاره مخصوصا استار دوجی نشانه ای از پایان روند موجوده. بدنه کوچیک نشون میده تساوی بین عرضه و تقاضا یا فشار خرید و فروش. در روند صعودی بعد از شمع بزرگ سبز نشانه اینه که کنترل بازار از دست خریدار خارج شده و یا بین فشار فروش و فشار خرید تعادل ایجاد شده. این تعادل میتونه کاهش فشار خرید یا افزایش فشار فروش باشه. همچنین وجود ستاره در اینجا نشون میده که تغییر روند ایجاد شده. پس در روند نزولی دقیقاً برعکسه. به این معنی که اگه الگوی استار در روند نزولی بعد از یه شمع بزرگ قرمز شکل بگیره، نشون میده که تغییر روند داره ایجاد میشه. در ابتدا بریم ببینیم چند مدل الگوی ستاره داریم. الگوی کندلستیک استار انواع مختلفی دارن: شوتینگ استار، دوجی استار، مورنینگ استار و ایونینگ استار. ویژگی‌های الگوهای کندلستیک ستاره چیه؟ بدنه کوچیک دارن، سایه بالای کندل بلند تقریبا، سایه پایینی کندل باید کوتاه یا وجود نداشته باشه. خب بریم با اولین الگو شروع می‌کنیم. ستاره صبحگاهی یا همون مورنینگ استار. ستاره صبحگاهی یا مورنینگ استار یه الگوی بازگشتی کفه، به این معنی که در بازار نزولی شکل میگیره. این الگو با شمع بلند سیاه یا همون قرمز شروع میشه و بعد شمع بعدی اون از یه بدنه کوچیک تشکیل میشه. شمع بعدی اون یه بدنه کوچیک داره که با فاصله یا شکاف از بدنه شمع قبلی تشکیل میشه. دقیقاً مثل این که یک فاصله در اینجا داره. شمع بعدی یا سوم یه شمع سبز با بدنه در حدود طول شمع بدنه اوله. این الگو به معنی برتری یافتن فشار خرید در مارکته. بریم با همدیگه چند تا مثال بزنیم. کندل یا بدنه اصلی بزرگ قرمز به معنای بازار نزولی و فشار فروش و عرضه بر بازار حاکم میشه و زمانی که یه شمع با بدنه اصلی کوچیک تشکیل میشه، به این معنیه که فروشنده توان هول دادن مارکت به قیمت‌های پایین‌تر رو ندارن و کندل بعدی یا بدنه بزرگ سبز تشکیل میشه. خریدارا هم به مارکت تسلط پیدا میکنن. در الگوی مورنینگ استار ایدئال قبل و بعد از شمع وسط یعنی شمع دوم باید شکافی ایجاد شده باشه. به عنوان مثال اگه الگوی ستاره دنباله دار در یه روند صعودی ظاهر بشه، نشون دهنده اینه که روند صعودی در حال پایانه و روند نزولی در حال شکل گرفتن و همینطور که در این چارت میبینیم که با فاصله از کندل قبلی ایجاد شده و یه الگوی ستاره. این الگو نشون دهنده اینه که روند صعودی در حال پایانه و روند نزولی در حال شکل گرفتن. الگوی کندلستیک استار یه الگوی مفید برای معامله‌گراست که میتونه برای شناسایی روند ازش استفاده کنن. البته باید توجه داشته باشید که این الگو یه سیگنال قطعی نیست و مثل تمام الگوهای دیگه حتما در کنار تحلیل باید ازش استفاده بشه. الگوی شمعی پوشا یا اینگولف یه الگوی دو شمعیه که از یه شمع صعودی و یه شمع نزولی تشکیل شده و رنگ‌های این دو کندل هم باید با هم متفاوت باشن. شمع صعودی باید بدنه بزرگتر از بدنه شمع نزولی داشته باشه و همچنین باید تمام یا بخشی از بدنه شمع نزولی رو در خودش جا بده. الگوی شمعی پوشا یا اینگولف معمولاً به عنوان یک سیگنال تغییر روند در نظر گرفته میشه که در مارکت هم خیلی پرتکراره. به این صورت که اگر الگوی پوشا در یک روند نزولی ظاهر بشه، نشون دهنده اینه که روند نزولی در حال کند شدنه یا حتی معکوس میشه. و اگه الگوی پوشا یا اینگولف در یک روند صعودی شکل بگیره، نشون دهنده اینه که روند صعودی در حال ضعیف شدن. البته باید توجه داشته باشید که الگوی شمعی پوشا یه سیگنال قطعی نیست و باید در کنار سایر عوامل تحلیل تکنیکال مورد بررسی قرار بگیره. بریم یه مثال بزنیم. در نمودار زیر یه الگوی شمعی پوشای صعودی در یه روند نزولی شکل گرفته. این الگو نشون دهنده اینه که روند نزولی در حال کند شدنه و حتی معکوس میشه. مثال بعدی، در این قسمت از چارت میبینید که با وجود تشکیل این الگو روند معکوس نشده و در واقع نکته مهم اینه که این الگو به معنای اتمام روند قبلیه و نه چرخش کامل روند و در چارت میتونید ببینید. برای تایید تشکیل یک الگوی اینگولف یا پوشا، الگو باید 3 تا شرط داشته باشه. اول،
مارکت باید در یه روند صعودی یا نزولی مشخص باشه. 2. الگو دارای 2 شمعه. بدنه اصلی شمع دوم باید بدنه اصلی شمع اول رو کامل بپوشونه. البته فقط بدنه و نیاز به اینگولف سایه ها نیست. 3. رنگ بدنی اصلی شمع دوم باید متفاوت با شمع اول باشه. البته استثنا هم داره که در آموزش دوجیا بیشتر مثال میزنیم. پس حتما سابسکرایب کن تا اون ویدیو رو از دست ندید. چند تا نکته مهم هم هست که احتمال تایید الگو رو بیشتر میکنه. 1. شمع اولی در الگو بدنه کوچیک و شمع بدنه دوم اصلی خیلی بلندی داشته باشه. این نشون میده که اتمام روند میتونه باشه. 2. الگو بعد از یه روند طولانی یا روند خیلی سریع تشکیل میشه. به این معنی که در روند طولانی خریدارها همه وارد شدن و پتانسیل رشد و خرید کم شده. 3. حالتی که حجم معاملات روی شمع دوم به شدت زیاد باشه که میتونه نشونه ای از خارج شدن باشه. 4. حالتی که در اون بدنه شمع دوم بدنه شمع قبلی رو اینگولف کنه. بریم با هم یه نتیجه گیری داشته باشیم. الگوی شمعی پوشایی الگوی مفید برای معامله گراست که میتونه به اونها در شناسایی سیگنال‌های خیلی خوب و تغییر روند کمک کنه. الگوی کندلستیک ابر سیاه یه الگوی دو کندلیه که از یک کندل صعودی و یک کندل نزولی تشکیل شده. اولین کندل این الگوی کندل صعودی پرقدرته. قیمت کندل بعدی بالاتر از سایه یا شادوی کندل قبلی باز میشه و تا نزدیک کمترین قیمت اون کندل و یکم بالاتر از قیمت باز شدن کندل قبلی میره و یکم گپ داره و هر چقدر نفوذ کندل قرمز بیشتر باشه نشون میده که این الگو قدرت بیشتری داره و احتمال تغییر روند رو بیشتر میکنه. تحلیلگرای ژاپنی میگن حداقل 50% نفوذ شرط اعتبار این الگوه. به این معنی که کندل دوم باید 50% کندل قبلی رو حتما پوشش بده. برای درک این الگو توضیح ساده ای میدیم. فرض کنید مارکت در یه روند صعودیه و در کندل بعدی میبینیم که یک کندل سبز صعودی با گپ باز میشه و خریدارا کنترل مارکت رو دارن و رالی صعودی متوقف میشه. قیمت به پایین باز شدن و نزدیک باز شدن کندل قبلی میره، مثل همینی که در چارت میبینید. خریدارا دوباره به فکر ورود به معامله هستن و افرادی که منتظر فرصت برای فروش بودن حد ضررشون رو بالای کندل دوم میذارن. ویژگی‌های الگوی کندلستیک ابر سیاه یا همون دارک کلاس چیه؟ کندل اول صعودیه، کندل دوم نزولی. قیمت باز شدن کندل دوم بالاتر از قیمت باز شدن کندل اوله که همون گپه. بدنه کندل دوم حداقل نیمی از بدنه کندل اول رو پوشش میده و هر چقدر نفوذ بیشتر باشه الگو بیشتر تایید میشه. اما اگه تمام کندل قبلی رو پوشش بده این دیگه یه الگوی ابر سیاه نیست، میشه گفت این کندل اینگولفه. قیمت بسته شدن کندل دوم پایین تر از قیمت بسته شدن کندل اوله. اگر بدنه نشادوی کندل دوم به خط مقاومتی برسه و بالاتر از خط مقاومت بره اما نتونه از ناحیه عبور کنه و دوباره به پایین ناحیه بیاد، نشون میده که خریدارا نمیتونن مارکت رو کنترل کنن. مورد بعدی، اگه حجم معامله همزمان با شمع دوم زیاد باشه میشه در نظر گرفت که قدرت خریدارا تخلیه شده. الگوی کندلستیک ابر سیاه معمولا به عنوان یه سیگنال ریورس در نظر گرفته میشه. این الگو نشون میده که روند صعودی در حال پایانه و روند نزولی داره شروع میشه. بریم یه مثال بزنیم. در چارت زیر میبینید یه الگوی کندلستیک ابر سیاه داره و همونطور که در توضیحات گفتم این الگوی نایابه. کندلستیک ابر سیاه در یه روند صعودی ظاهر شده. این الگو نشون میده که روند صعودی در حال پایانه و روند نزولی شروع شده. یه توصیه برای استفاده از الگوی کندلستیک ابر سیاه، این یه الگوی خیلی عالی برای ورود به معامله است و معامله‌گران میتونن با تشخیص این الگو حدس بزنن که احتمالاً مارکت ریورس میشه. البته باید توجه داشته باشی که این یه الگو سیگنال قطعی نیست و باید در کنار عوامل تحلیل تکنیکال مورد بررسی قرار بگیره. حالا که این نکات عالی رو میتونیم ازش در چارت استفاده کنیم و معاملات بهتری داشته باشیم. و این رو باید بدونیم که کندل ها و راهنمایی بازار معمولاً به درستی پترن ها نیستن و با اونا مطابقت ندارن، ولی کلیات الگوها رو میدونیم و اگر در چارت دیدیم میشه ازش استفاده کرد و بهتر درک میکنیم مارکت رو. به طور مثال در اینجا مشابه این الگو رو داریم ولی به تمیزی الگو نیست، ولی اگر به صورت حرفه‌ای و دقیق به کندل‌ها دقت کنیم
مارکت صعودی بوده و سپس با یه حرکت قوی یا مومنتوم روند معکوس میشه که در ویدیو روندها و حمایت‌ها کامل توضیح داده شده. اگر میخوای این ویدیو رو ببینید میتونید لینکی که بالا قرار داده شده رو روش کلیک کنید که میتونیم یا بعد از شکست روند وارد بشیم یا منتظر بمونیم تا حمایت خودش رو بریک کنه و بعد وارد معامله بشیم. از این نمونه الگوها رو میتونید در تمام بازار پیدا کنید و در بازار وقتی روند معکوس بشه این الگو شکل میگیره و سیگنالیه برای اینکه فشار بازار برای فروش زیاد شده و احتمالا روند مارکت معکوس میشه و هر وقت صحبت از این الگوها میشه میخوایم تا از این الگوها برای تایید نهایی استفاده کنیم. نکته مهم دیگه که باید در نظر بگیریم، همیشه قبل از تشخیص الگو و شروع تحلیل باید روند اصلی بازار رو در تایم بالاتر تشخیص بدیم. به عنوان مثال در اینجا یک الگوی معکوس میبینیم و یک کندل صعودی قوی میبینیم. در بالای چارت یک کندل دوجی نشون داده شده. چطور بازار کم شده و یک کندل نزولی قوی بعدش میبینیم. اما چون در اینجا ناحیه مقاومتی نداریم بعیده که بتونه مارکت رو به سمت پایین تر ببره. بنابراین این یه اشتباهه که وقتی این الگوها رو میبینیم وارد معامله بشیم و فکر کنیم روند معکوس شده. و نکته دیگه اینه که سعی نکنید وقتی الگو کامل و یا دقیق نیست وارد معامله بشید. مثلا میشه تشخیص داد یه حمایت و مقاومت وجود داره ولی برای این الگوها دقت بیشتری نیازه و باید با دقت بیشتری تحلیل کنیم و این کار میتونه درصد موفقیت در تحلیل و ترید رو بالا ببره. پس وقتی وارد معامله میشیم تو الگوها و تحلیلامون با دقت زیادی انجام بشه چون ما نمیخوایم در این مارکت ضرر کنیم، هدفمون کسب سوده. به طور مثال در اینجا میبینیم الگو تکمیل شده و کندل ها صعودی هستن و یک کندل معکوس نزولی الگو رو تکمیل کرده و کندل ها در ناحیه مقاومتی خوبی قرار داره. اما اگر با دقت به الگو نگاه کنیم میبینیم که زیر سطح کندل قبلی بسته نشده. پس وقتی صحبت از دقت در تحلیل میشه منظور همین نکاته که شما رو با دیگر تحلیلگرها متفاوت میکنه. پیشنهاد ما اینه که تمام نکات این ویدیو رو و ویدیوهای دیگر رو در نظر بگیرید و حتما به تمام نکات دقت کنید. وقتی میتونیم وارد معامله بشیم و تحلیل درست باشه که الگو درست باشه، مثل این نه مثل این الگو. و اگر وارد معامله بشیم سیگنال ها قوی نیستن و معاملات اغلب با سود بسته نمیشن. پس برای معامله باید در کنار تحلیل صبور باشید و منتظر الگوی درست سیگنال‌های دیگه در کنار تحلیل باشید و از اونها استفاده کنید. نکته دیگه برای ورود به معامله در روندهای صعودی قوی یا نزولی باید به دنبال الگوهای ادامه دهنده یا معکوس باشید و نباید وقتی همچین روندی می‌بینیم وارد معامله فروش بشیم چون ممکنه این روند ادامه داشته باشه و اصلاح نداشته باشیم. برای مثال وقتی مارکت روند نزولی داشته باشه باید منتظر تایید قوی باشیم که روند نزولی تموم شده و قرار روند معکوس بشه و اگر در روند نزولی بدون تایید و دیدن سیگنال ها وارد بشیم فقط میتونه معامله هامون با ضرر بسته بشه. مثلا در اینجا میبینیم که روند صعودی بوده و چند کندل نزولی هم تشکیل شده و احتمالاً به فکر باز کردن معامله فروش بشید و حد ضرر هم بالا قرار میدید. اما کندل‌های بعدی سریع حد ضررتون رو میزنه و از معامله بیرون میایید. برای بهتر درک کردن این نکته میتونید ویدیوی فیک بریکات رو ببینید. میبینید که سقف‌های پایین‌تری درست شده و روند مومنتوم نداره و الگو هم در حال تشکیله و هر وقت این ناحیه رو بریک کنه میشه وارد معامله شد و باید به دنبال همچین موقعیت‌هایی در مارکت باشید. و اما یه نکته خیلی مهمه دیگه، وقتی صحبت از الگوها و کندل استیک ها میشه باید از معامله در قسمت‌های ساید بازار دوری کنید. مثل تمام ویدیوهایی که قبلا براتون آماده کردم و گفتیم به هیچ عنوان در قسمت ساید بازار معامله نمی کنیم چون در اینجا مشخص نیست مارکت قرار کدوم سمت بره و الگوهای زیادی شکل میگیره. معمولا افراد خیلی با تجربه وارد این قسمت میشن و درصد ضرر بالا میره و باید به دنبال نقاط خوب برای بالا بردن ریسک به ریوارد معامله‌مون باشیم تا در تایم بلند مدت سودهای خوبی کنیم. و نکته آخر و خیلی مهم اینه که همیشه از یه بازه زمانی بالاتر برای تشخیص و روند اصلی و کلی بازار استفاده کنید. مثلا در اینجا میبینید که یک روند صعودی قوی درست شده
و اگر روند قبلی رو بررسی نکنیم و وارد معامله بشیم، معاملمون احتمالاً با ضرر بسته میشه، چون در تایم بالاتر روند کلی مارکت نزولی بوده. و در آخر اگر تازه با کانال ما آشنا شدید، ممنون میشم سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا وقتی ویدیوی جدید آپلود بشه زودتر از بقیه متوجه بشید. همینطور در کامنت ها نظرات خودتون رو با ما به اشتراک بذارید.